خب درود خسته نباشید به خدمت یک شما هموطنان و دوستان گرامی و همچنین فارسی زبانای عزیز. دوستای عزیز، درس دهم ما بسیار میبخشن شروع میکنم. در تمام درس ها ما کوشش کردم هم فعل، هم ورب، هم ضمیر، هم صفت با هم دیگر کار کنیم که رسیدیم به فینال یا درس دهم. دوستای عزیز مطلع باشین که بعد از درس دهم پروفایل تبلیغاتی کانال دوباره تبدیل میشه، چون که یک لول بالاتر میره. البته متوجه باشین این لول زبان فرانسوی نیست، البته درس ها یک لول بالاتر میشه. ما کوشش داریم که در این درس چند تای لغت با هم دیگر کار کنیم و همچنین میخوایم صرف فعل وقت که داشتن با هم دیگر کار کنه که چه قسم کار میشه. و از شما میطلبم که اگر کانال یوتیوبر سابسکرایب نکردین حتما سابسکرایب کنین، به خاطر ازی که ما تصمیم داریم در 3 ماه چیزی که یادداشته هایی که داریم تا سطح نیروی B1 با هم دیگر کار کنیم. اگر پیشنهاد یا انتقاد دارین میتونن در زیر همین ویدیو کامنت کنین که تا ما بتونن نحو تدریس بهتر و بهترتر کار کنیم. خب دوستای عزیز شروع میکنیم. فعل داشتن avoir un verbe، فعل داشتن. خب چی قسم میگیم j'ai un rendez-vous à 15 heures. من یک وقت ملاقات یا یک قرار ملاقات دارم به ساعت 3. راندیوو متوجه باشین که این مخفف اینه. ا به معنی راندی، و هم به معنی و هم به معنی وو. راندیوو. من با شیر می نویسم. من ساعت 3 قرار ملاقات. البته دوستان میبخشن زیاد تایپ فارسی ما یا فرانسوی ما خوب نیست دیگه. ساعت 3 قرار ملاقات دارم، یا میگیم من ساعت 3 قرار ملاقات دارم. من ساعت 3 قرار ملاقات دارم. خب ایزی میگیم j'ai 26 ans. j'ai 26 ans. من 26 سالمه، یا میگیم 26 ساله هستم. من 26 ساله هستم. خب در این بخش میگیم nous avons une voiture. nous avons une voiture. nous avons une voiture. ما یک موتر داریم. ما یک موتر داریم. میگیم tu as 10 ans. tu as 10 ans. tu as 10 ans. شما 10 ساله ای. یا میگیم تو 10 سال داری. تو 10 ساله هستی. j'ai faim. من گشنم. یا من گرسنه هستم. یا میگیم گرسنه هستم. بعدی میشه میگه تو soif. تو تشنه ای یا تشنت شده. تشنه
شده. j'ai faim. من گرسنه هستم یا گشنه هستم. تو soif. تو تشنه ای یا تشنت شده. تو soif. یا میگیم گرمی کردی یا میگیم گرمت شده. گرمی کردی. فارسی گرمی کردی یا گرمت شده. j'ai froid. خنک خوردی یا سردت شده. ما میگیم خنک خوردی یا سردت شده بنویسیم بهتره. سردت شده. سردت شده یا میگیم سردم شده. j'ai froid. سردم شده. سردم شده. avoir peur de quelque chose. avoir peur de quelque chose. avoir peur de quelque chose. ترس داشتن. داشتن ترس از چیزی یا ترسیدن از چیزی. داشتن از چیزی. ترس داشتن از چیزی. میگیم j'ai peur des chiens. من از سگ ها میترسم. من از سگ ها میترسم. بسیار میباشیم. j'ai peur des noirs. من از سیاهی یا از تاریکی میترسم. من j'ai peur de noir. من از تاریکی میترسم یا من از سیاهی میترسم. من از تاریکی میترسم. تو as peur de noir. تو از تاریکی میترسی. اگر دوستا بخوایم که این به حالت سوالی بیاریم مثلا چی رقم میگیم؟ تو as peur de noir. تو از تاریکی میترسی. حالت سوالیه. میگیم بله. oui je peur de noir. میگیم oui je peur de noir. بله من از تاریکی میترسم. avoir besoin de quelque chose. نیاز داشتن به بعض چیزها. avoir peur de quelque chose. ترس داشتن از چیزی. خب j'ai besoin d'un livre. j'ai besoin من نیاز دارم یا من احتیاج دارم. d'un livre به یک کتاب. je میگیم من به یک کتاب نیاز یا احتیاج دارم. من به یک کتاب نیاز دارم. خب فارسی میکنه. j'ai besoin d'un livre. j'ai besoin d'un livre. چرا مثلا اکسانت بروی حرف ده؟ به خاطر از او که هست یک حرف واول یعنی صدا داره. دو هم که هست یک حروف او داره. به خاطر ازی در هر کلمات در هر جایی که دیدیم دو ارتیکل به یک زمان بود حتما باید یک اکسان بگذارن. به خاطر صدا نمیتونم بگیم دو ان. این قسم میگیم j'ai besoin d'un. نمیتونم بگیم دو ان. j'ai besoin d'un livre. ما به یک کتاب نیاز دارم. j'ai besoin
دو تام من به زمان نیاز دارم یا وقت میخوام یا زمان میخوام. من به زمان نیاز دارم. Est-ce que tu as besoin de temps? Oui, j'ai besoin de temps. میگیم بله من به زمان نیاز دارم. خب دوستای عزیز این بود از درس دهم ما و امروز کوشش کردیم یک چند تا لغت با هم دیگر کار کنیم. خب دوستای عزیز سر از این درس دهم درس 11 پروفایل یوتیوب چنج میشه به خاطر کم سطح درسی پیشرفته تر کوشش میکنه که روز به روز درس ها رو اضافه تر کنیم. اگر دوستا یا کسایی که میخوان زبان فرانسوی یاد بگیرن لطفاً کافیه که از این کانال حمایت کنه و به دوستا خوش شیر بسازیم برای حمایت از خودم و تشکر میکنم از اینکه همراهی میکنن. تا برنامه دیگر، تا کلیپ بعدی، خداوند یار و نگهدار همه شما.